در قسمت حقوق زنان مسلمان ها چرا ملامت هستند؟ مسلمان ها به خاطر از این ملامت هستند که حقوقی را که الله بر زن تعیین کرده اما حق برش نمیتن و بنا مسلمان چالبازی و فریب میکنن. وقتی که اونا چالبازی کردن، فریب کردن و حق او زن ندادن، دشمنای اسلام از اینمی چالبازی ما و شما استفاده میکنن، به ضد اسلامی را استفاده میکنن. پس خود مسلمان ها در این قسمت هم ملامت هستن. به خاطر چی؟ مثلا ما و شما میبینیم که مردهایی که دیندار هستن هیچ وقت برای خانم خود نمیگن که تو اینی حقا را سر من داری، همیشه حق خود برای از بیان میکنن. همین ملا صاحبا و مولوی صاحبا و قاری ها را سعی کنی، همین دیندارا را سعی کنی بر خانم خود تمام روز میگه که اطاعت ما سر تو واجب است و تو باید به من احترام کنی و چای بیاری و سر تو حق دارم، اما نمیگه که تو هم سر من حق داری، الله برای تو اینی حق داده، اینی حق برای من داده، اینی نمیتن. پس نال دشمنای اسلام از این استفاده میکنه. یا مثلا در قسمت میراث زنها که است، اکثرا بیادرها خیانت میکنن. وقتی پدر فوت کرد، بیادرها چال جور میکنن و میرن پیش از سیاست میشینن که اگه تو میراث بتلی باز رابطه ما که تو قطع میشن، اگه میراث بتلی باز ما که تو گپ نمیزنیم، ما بیچاره غریب هستم، ما 5 تا اولی دارم، تو که هستی خانه کرایی شکر داری. اینا رو بسیاری وقتا همین بیادره که 5 تا اولی داره، خوب دکان یه گرفته، خوب تعمیر یه گرفته، ولی خواهر خود حقش میخوره، حرام میخوره، خوب نماز میخونه، باز از اون حرامه که حق خواهر خود گرفته، باز از او در هر سال عمره رفته میره. در حالی که الله ان الله طیب لا یقبل الا طیبا، الله ذات پاک است، بغیر از چیز پاک چیز چتل نمیپذیره. بنابراین میره زامت میکشه، عمره نرو هر سال، حق که الله بر از خواهر تعیین کرده و حقش برش بده. شما اکثرا برادرها رو ببینید، ما اکثرا کسا رو دیدیم، بسیاری کسا در نماز و در تلاوت قرآن و در تهجد و دیگه پا خوب محکم است، لیکن باز شیطان وضعیت از این چی خراب کرده؟ در حق دیگرها که در روز قیامت یکی صراط است، یکی قنطره. در صراط اگر تیر شد، در قنطره موجه حقوق دیگرها گرفته میشه، مال از زیر خورده و دشنام داده و حقش گرفته. و همین یکیش از حقوقهای خواهر است که برادرها در قسمت از ظلم میکنه.